سلام علیکم. امروز باز یک قصه اصلی را که در آخر دم تازگیا رخ داده قنجرهشم نقل نم. ما شما خبری که بعضی پیسه دارا بعضی سرمایه دارا اولادایش از کار خدا بره از بس که ور کلو د ناز و نعمت که تمنا از بس که مصرف شي قدر میدیا از بس که ور از دل شي لمنا تمام فرمایشایش پورا منا چون اتیه شي دیگه د حرام جمع کدو لګیا یا د پیسې حلال کار شي قدر مصروفیت در د اونجو شروع منا وش از طرف اولادای شي دیگه طرف مشه د نتیجه شي بزی تر مشه که مو اولادا که کم ظرفیت شي بسیار کمه او بسیار خطرناک جور میشه او بسیار باعث ابروریزی تمام خاندان کو جور میشه تازه دلاور یک 24 ساله بچه آته میلیاردر هم نه که دا قدر 100,000 قدر میلیاردر او پیسه داره دکتر مست آته شی آته خورا کشته آته خو بری چی کشته آته خور گفت که ما یک دوست دختر دارم یک گرل فرند دارم ام گرل فرند از ما یک موتر طلب کده که او قیمت چی 13 کروڑ یا 130 میلیون کل داره آته شکست بیچاره مگه یاری قصد کلو پیسه رو بری یک رقاصه یا گرل فرند آدم چطور بیدیا دوست زیره شهریار خبر نداره که شهریار خوش چی نقد درو شهریار توش نه که یار تو هم بچی از مرا کم سمجھاو کو کم سرم زیر خلاص کو آدم بلده یک رقاصه بلده یک دختری که د فیلم کار نه یا یک دختری که بسیار کلو مشهوره د فیلم د ډراما وغیرہ بلده زو نه میارځه که آدم 13 کروڑ روپیه را موټر به خره ور تحفه بدیا خلاصه بچه آتی خوره مکشه بچه که آتی خوره مکشه از بعد خوب تحقیقات میشه پلیس پاکستان فکایاشی شما شنیدین دیگه بسیار تیزه اگر دل دراستی کنه پلیس پاکستان شاید در دنیا اول اگر نیه در صف اولا ضرور است پس از این تحقیق میشه که خوی مرتکه یک بسیار کلان مجموعه طبی داشته در نام اقرا مدیکل کمپلکس بسیار زیاد درآمد داشته اقرا مدیکل کمپلکس اما چیزی که مردم در خارج موره یک قد سفارتخانه روابط تیز بده اما تمام سفارتخانه معاینه طبی خوره در اقرا مدیکل کمپلکس نوشته منه البته دکترای بسیار خوبم داشته در اویت شک نیه ای چی کار مکده دم زو غریبا کم پیسه میگرفته 20,000 40,000 50,000 کارش مکده پولدارا را مریض برو مکده گاهی مگفته تو زردی داری یگویش مگفته تو توبرکلوز داری تی بی یگویش یک بیماری نشون میده که در خارج ممنوعه باز از او 10 لک تا 20 لک را 5 لک 2 لک 4 لک هر چل که ازواج شمشده ده ازوا میکنده بده بازوار مگفته ما ده یک ماه تور علاج منم 2 ماه یا 3 ماه امی بیماری تو خوب میشه بس دوباره ایر سرتیفیکیت میده بده که جور شده بابی ازی ده اینمی رقم حرام خوری بیخی کلو پیسه از حساب زیاد پیسه پیدا کرده بوده پیسه خود معلوم نبوده خوب بچه باجه ازی در خارج میں خانه بس بچه ازی که عبدالقیوم نام داشت بچه ازی که هم خود دکتر شاهد صدیق نام داشت بچه ازی که زید منه که مام بچه خالی مورم در خارج میں خانه ماتی شیر در خارج رهی نه داخل منه یک دنه بچه بوده اول مای 5 لک کلداری مصرف میدیا زبادی زید منا مای 10 لک میخایا بزاجیش قدای کیشی سری بابی زی سری دکتر شاهد صدیق زور میشه 10 لک مناز 10 لک بسای بچه زید منا 20 لک مناز 20 لک هم مصرف ماهانه خورده 30 لک مرسنه خوش کی یعنی می شهریار و دیگان والای شی عزیز تو انت شما اندازه که یک نفر 30 لک روپیه تو کجا مصرف نه کوی اجیش قدای کیشی سر بابی زی زور مشته بده یک 30 لک روپیه ماهانه بریزی بچه رهی من آخری بچه یگو دختر رقاصه مقاصه لاور قد ازی بچه روخ منا یاندوال مشار دویشی بس دختر ازی
مگم اگه مرا قدر خوش داره یک دانه موتر بریم بخر فلانی موتر 13 کروڑ روپی و قیمت داره امی مرد بچه بابی خور مگه بابای ما یک گرلفرند دارم ما میخوایم قدز وارسی کنم دیگه ما اور زیاد خوش دارم بابیش مگه کیه مگه فلانیه بابیش بیچاره کی میشنم خوالی د این محفلا د لاور علی جای خو تر د بار یک دختر را د میشناسه کی چر مشهوره کی چر شهرت داره بابیش مگه بچای امو قیت نمی ارزا کی تو بلدی تو 13 کروڑ روپی را یا 130 میلیون کلدار تو بریزو موتر بخری خو یه بچه قارش ما قد بابی خو زبان درازی منا بی ادبی منا خو بابیش بچه یک دنه دیگه بابیش مگه خو د دل خو مگه موتر فرمایش میده بس مگه می موتر بچه خو میدم گفته شما وطندارای ما سورپرایز میده بچه خو مو سرپرایز مو سیاست لفظ انگلیش سرپرایز دیگه بازی گفته بچه خو سرپرایز میدم امی موتر را آرڈر میده بازی چی کار نه خبر داره که شهریار خودی شاید صدیق دوستی خوب بهترین دوستی بچهش است دوستی عبدالقیوم او رو مگه بچه تو بچه مرا کم داره سر مرش خلاص کو دیگه امیر سرش درک دلجی کو که بابا این 13 کروڑ روپی بلده یک دنه خاتونی چندان خوب نام نداره دیگه بلده زو آدم توفه خریدن نمیده اورم نمگه که ما موتر خریدم موتر مایا این شهریار کسته مگه والا این بچه اگر از گیر از مو بوره خب مو یک قضایاشی منی خرج منی بلیزی پیسه ایزی این بیروم شده گیر توش نمگه بچه که قاتل کرایه ما پیدا نمبره تو این آتی تو بلده 13 کروڑ یک قصد پیسه داره 13 کروڑ بلده زو یک چقاوم نیه امی 13 کروڑ تور نمیده تو یک کار کنو امی آتی خور از باین ببر امیر از رای کرتا پس کو قد زخاتو مارسی کو 20 تنه موتری 13 کروڑی بری خو بخر این بچه امی که مشوری ازیر قبول منا قاتل پیدا منا چند روز خود ازی آتی خورا گیتا منا تمام رپورتایشی اینجا ریکی مگه دیگه چند روز ریکی منا آتی خورا رپورتایش تمام قاتلا رمی دیا دمو غیدی کی آتی ازیر گیر منا بی قاتلا یہ مکشا 40 مرمی 40 گولی بابی ازیر میزنا این بچه خود چم ویڈیو تیار نه بچه شاهد بوده ثبوت چی پیدا مشه خبر نبوده که دا کجا کیمرا لگی ده بچه از چیم خمیگرنه که آتی ازیر 40 مرمی یا 40 گولی میزنه این تیما کی نه خب بچه که است مایا بسیار زیاد گریه منا و ویلا منا سر جنازه بابی خو مو نماز جنازه شم کس نه میلا مگه مای بابی خو بسیار خوش داشتم بلیم بسیار خرج مکد مر بسیار د خواری کټک ده نماز جنازه م خود چی میدا گفته مردم که ام تکبیرات شرم لا غلط خوانداد دیگه بسیار و ویلا منا بسیار گریه منا د تھانه مر رپورت نوشتنه مگه از دروغ مگه چند دیر بود ایر تادید مگه دیگه کس زنگ میمد بریش کی مری نقص پیسه بدین نه کی ما تور مکشم خلاصه پولیس دیگه پولیس یک چند دیر تحقیقات منا ایس اوسو درکش معلوم نه کی بچا ای خو عبدالقیوم خود چی قاتل عتیق یا بازیر شهریار اندوال چی توش کده ای بچا دستگیر مشه موترم دمی اسنا مرسا موتری فرمایش داده بوده دیگه شما اگر دیاد شما داشت یک دانه شوکت عزیز بود از خارج آمد اینجا وزیر اعظم شد پورا پاکستان را چور کده برد دخترش جایداد چی تنام خکات بچه جایداد خود تنام خکات یالی د اسپیتال پورتاوا کس 1 روپیا کس پرسان نمونه شوکت عزیز را کس حال درو پرسان نمونه اینال شما خودون شما اندازه کن که همیشه کوشش کن ایر کوشش نکن که بچه شما از مال حرام خوب بخوره خوب تاکي وس درین کوشش کن اولادار خوب سنبال کن خوب درس بدین زیاد بله درس کی توجه کن آن وس شما بود خوب کالا دجان چی بدین وس شما بود خوب نان دجان چی نان بدین کی بخوره وس شما بود خوب سواری بریش پیدا کن موتورسایکل موتر اگر وس درین اگر نه درین اینی چیزا د قرض نخرین د قرض اولادار نان خوب ندین نان گران ندین کالای گران ندین بس حرام بچای خور ندین فکر کن امین خوب کلو فکر کن که حرام چرا میدین اولادای خوره حرام بریم زی اولادا کماینین نه شو روز دروغ مگین قدر کس دروغ مگین غریب نمگین سرمایه‌دار نمگین شناخته نمگین دوست نمگین قریب نمگین دور نمگین قد تمام فراد منین تمام را بازی میدین از جیب تمام پیسه برین بری نمزی بچه بری نمی تر عبدالقیوم اینمی عبدالقیوم کی 40 مرمی را روی بری خو دیده که بابیش خورده است توش خود چی
دیگه پیسه را کوشش کن که کاروبار خوب کنین، کاروبار حلال کنین او بچه را از نازدادو کده زیاد طرف تربیت توجه کن. بچه خورا همون طور که اگر اصل هستین نیلین که بچهشون کم اصل باید خوب شنیدین منی حضرت دیدین مو منی رشتہ دار خودی دی منی گلی والا خودی دی منی دوستای خودی دی بچه را بال کده بلی سر خوشنده ایم روز بچه بابی خوریا غزاری پیر نمیده که بابیش سر رکشه شیشته پیش یگو دنه دکتر بوره خب بس بریم زی بچه دروغ مگن بلدیم زی بچه فراد منین بلدیم زی بچه قسم مخرین اینالی عبدالقیوم د زندان شاهد صدیق د قبر شهریارم د زندان یک ایکه من ده ایکه عبدالقیوم قد ایکه صادق شاهد صدیق امی قس پیسره ده گور خوبو برا چیز کار کنه اینا کلوه بیخی کلوه شاهد صدیق کمایی کرد نه بلده تمام زنا کمایی خود چی کجا شد چند روپیش قد خبرد تمام دنیا را چور کرد بجای ازی که قد مردم خوبی کنه حضرت پیغمبر گفته در خیال ما یا در قرآن که خوب شما امویه که خیر شده مردم برسه باز تاکید نم یک کوشش کن در مردم خیرشون برسه دوی میره کوشش کن که اولاد خورا از ناز و نخره کده تربیت بدین ناز کم بدین تربیت زیاد بدین بسته چیره بیگ چیره کتابایش پشت کده تا مکتب نرین کوشش کن اولادها سختم باید کوشش کن اولادهایشم سختیها رو بفهمه کوشش کن که اولادها احترام یاد بگیره یگو کس دیگر راه بدیا سامان دا خانه از اینجا بال کده دا جایش بیلا هزار جایی که بال کده منجی بیلا کوشش کن که اولادها مردم آزار نیا سلامت بشین تمام شم خدا بیخیشم نگاه کنه امیدوارم که منی امزی خوب کلو درسه